بالم به خویش بس که به بند کمند تو، مردم گما کنند که تنگم به بند تو. آزادی این نخواهم و ترسم که زین نشاد، بالم به خود چنانکه که نگنجم به بند تو. رنج قضاست همت آسان گذار ما، قهر خداست خاطر مشکل پسند تو. از ما چه دیده ای که به ما از گداز دل، همچون شکر در آب بود نوش خند تو. ای مرگ مرحبا چه گرامای دلبری، چشم بد از تو دور نکویا سپند تو. ای کعبه جو من از دل یار اوفتاده است، این بت که اوفتاده ز طاق بلند تو. در ره گذر به پرسش ما گر کشی چه باک، آخر شراب نیست عنان سمند تو. آنک از تو دل ربوده ندانم که بوده است، یارب که دور باش ز جانش گزند تو. هر گونه رنج که از تو در اندیشه داشتم، هم با تو در مباحث گفتم به پند تو. غالب سپاس گوی که ما از زبان دوست، می بشنویم شکوه بخت نژند تو.